این که خاک سیاهش بالین است، اختر چرخ ادب پروین است. گرچه چو سرخیز ایام ندید، هرچه خواهی سخنش شیرین است. صاحب آن همه گفتار امروز، سایل فاتحه و یاسین است. دوستان به که ز وی یاد کنند، دل بی دوست دلی غمگین است. خاک در دیده بسی جان فرسا، سنگ بر سینه بسی سنگین است. بیند این بستر و عبرت گیرد، آن که را چشم حقیقت بین است. هر کجا باشی ز هر جا برسی، آخرین منزل هستی این است. آدمی هرچه توانگر باشد، بدین نقطه که رسد مسکین است.